سلام میکنم به تمام کسایی که به دنیای ماورا و دنیای وحشت علاقه دارن. من هنوز جواب این سوال برام نامفهومه که چرا ما انسان‌ها به اجنه و بعد ناشناخته اونا علاقه داریم. هنوز جواب درست رو پیدا نکردم. نمیدونم که آیا دلیلش اینه که اجنه و موجودات ماورا برای ما ناشناخته هستن و دوست داریم اونا رو بیشتر بشناسیم، یا شناخت اونها ما رو به وش میاره که فکر میکنیم ارتباط با اونها یا تسخیر موجودی که از بعد ناشناخته به قدرت ما اضافه میکنه. واقعیت دنیای اجنه به فکر فرد ارتباط گیرنده بستگی داره. بعد چهارم، جنی که تو در ذهن خودت داری سر راهت قرار میده، اما در ظاهر نه در واقعیت. طرز فکری که در مورد اجنه داریم دلیل شنیدن و باور کردن اتفاقات ماورا از گذشتگان به گوش ما رسیده. در واقعیت اونها کارهایی رو انجام میدن که جزو روزمرگی اونهاست و اصلا کار سختی نیست براشون. مثل اینکه کسی برای اینکه شما هر روز لباس میپوشید بهتون پول بده یا کار بزرگی براتون انجام بده. از طرفی اجنه هم درصد خوب و بد دارند. بعضی از اونها انصاف بیشتری دارن و با ما انسانها کنار اومدن. کسی در ماورا به درجات بالایی دست پیدا کرده باشه مثل استادی این قضیه رو درک میکنه. من در ماجرایی که برای خودم رخ داده به این موضوع یقین پیدا کردم که ارتباط با این گونه موجودات به طور خیلی زیادی روح انسان رو سیاه میکنه. حتی اگه اجنه رحمانی رو تسخیر کنیم، فقط در یک صورت موکل داشتن به روح انسان آسیب وارد نمیکنه. بدون اینکه فردی چله نشینی کنه و قصد گرفتن و تسخیر رو داشته باشه بهش نزدیک میشن و اعلام حضور میکنن و خواستار با ارتباط با انسان هستن، معروف به اجنه سفید هستن. یا هرچند در بیشتر مواقع این گونه از جنها بدون اینکه فرد مطلع بشه در کنار او هستن و اگه نیاز به یاری داشته باشه به او یاری میرسانند. اسم من سورنه و شاهد یه اتفاق ماورایی تو دوران جوونیم بودم. بعد از اینکه ماجرای ماورایی رو از نزدیک مشاهده کردم و با پوست و سخونم حسش کردم، علاقمند به دنیای ماورا شدم و علاقه زیادی دارم که اطلاعات خودم رو در مورد بعد پنهان یا علوم غریبه بالا ببرم. فقط دوست دارم اطلاعات داشته باشم، نه موکل. در حال حاضر سرم گرم بزرگ کردن نوه های خودمه. روزگارم رو با اونا سپری میکنم. انگار دوباره بچه هم کودک شدن و قراره دوباره تمام کارهایی که قبلا انجام دادم دوباره براشون مجددا انجام بدم و از این کار لذت ببرم، چرا که تجربه بیشتری دارم. از زمانی که بچه هم کوچیک بودن من بعد از خدمت سربازی مثل تمامی کسایی که تو دوره من زندگی میکردن کاری برای خودم دست و پا کردم و ازدواج کردم. در اون زمان در کارگاه کوچیکی که کار میکردم، اون کارگاه برای مشتریا درب و پنجره آلومینیومی میساخت. اون وقتا هر کسی قادر نبود برای خونه یا محل کارش درب و پنجره آلومینیومی سفارش بده، چون که نسبتاً گرون بود. از طرفی هم هنوز مثل الان جا نیفتاده بود و حتی بعضی از افراد اسمشو نشنیده بودن. اون کارگاه متعلق به یکی از بچه های خرپول شهرمون بود. اون رفیق گرمابه و گلستان داداش بزرگم بود که به سفارش داداشم اونجا به هم کار داده بود. به غیر از من 2 نفر دیگه هم کار میکردن. من دقیقا همون اوایل تأسیس کارگاه اونجا مشغول به کار شدم. از اون 2 نفری که با هم کار بودیم، یکی به اسم جلیل کاربلد ما بود و به قولی اوستاکار. به حساب جلیل تو تهران دوره طرز انجام و ساخت وسایل آلومینیومی رو گذرونده. با گذشت 1 سال به طرز چشمگیری درخواست برای ساخت درب پنجره بالا گرفت. به حسابی سرمون شلوغ شد. بالاخره من ساعت زیادی رو تو کارگاه کنار اون 2 نفر میگذروندم. اون شخص دیگه‌ای که کنار من و عمو جلال کار میکرد
نامش رضا بود. من و رضا خیلی با هم جور بودیم. در کنار کار با هم شوخی میکردیم. رضا و من تقریبا همسن بودیم. هر دومون تازه ازدواج کرده بودیم. اما جلیل حدوداً 10 سال از ما بزرگتر بود. شخصیت خاصی داشت. معمولاً زیاد با کسی قاطی نمیشد. زیاد صحبت نمیکرد. حتی با صاحب کارگاه اصلاً زمان کار حرف نمیزد. وقتی حرف میزد که قرار بود کاریو به ما بسپاره. بعضی از اوقات گوشه‌ای می نشست و یک تسبیح همراه خودش همیشه داشت و به بیرون می آورد و شروع به ذکر گفتن می کرد. حتی گاهی اوقات کاری که داشت انجام میداد رو ول می کرد و به گوشه‌ای می رفت و نیم ساعت ذکر می گفت و دوباره برمیگشت و کارش رو انجام میداد. زمانی که وارد کارگاه می شدیم مشغول به پوشیدن لباس کار بودیم. وقتی جلال لباسشو در می آورد تا لباس کارشو تنش کنه می دیدم که 2 دعا تو کیف چرمی روی 2 بازو داره. رو 2 دست جلال پر بود از زخم‌های بزرگ و عمیق، از مچ دستش گرفته تا بازوهاش. شخصیتش جوری بود که آدم دوست داشت باهاش هم صحبت بشه. جلیل آدمی نبود که بخواد دستور بده یا به زبون ساده رئیس بازی در بیاره. خیلی آروم بود و با ادب. اصلا هم به ما گیر نمیداد. من واقعا خیلی دوست داشتم در موردش بیشتر بدونم. اما بالاخره اتفاقی افتاد که دلیل رفتار جلیل برام مشخص شد. در دورانی حدوداً 1 سال به دلیل اینکه به شدت تقاضای مردم، مراکز و ارگان‌های دولتی به ما زیاد شده بود و در اون دوران مغازه و کارگاه‌های آلومینیوم سازی زیاد نبودن، بعضی اوقات شبا هم در حال ساخت درب و پنجره بودیم. بعضی اوقات از شدت خستگی من و رضا تو کارگاه بیهوش می شدیم. یه اتاقک اونجا بود که من و رضا برای خواب به اونجا می رفتیم. ولی جلال اگه خسته می شد یا خوابش می اومد همونجا روی صندلی چرت می زد و بعضی اوقات اصلاً مانع استراحت من و رضا نمی شد و کارهایی که قرار بود من و رضا انجام بدیم بعضی اوقات اون انجام می داد. یکم از حالت و رفتارش براتون شرح دادم تا بهتر بتونید جلیل رو تصور کنید. همینطور که نه شب داشتیم نه روز. یه شب من و رضا رفتیم تا 1-2 ساعتی بخوابیم، بعد برگردیم تا کاری که باقی مونده بود رو انجام بدیم. صبح روز بعدش باید میرفتیم برای نصب. توی خواب و بیداری یه لحظه چرخیدم تا به پهلوی دیگم بخوابم. یهو با چشم نیمه باز و در حال چرخش یک زن هیکلی با موهای بلند پشت سر جلیل دیدم. در حد مرگ خسته بودم، اما با دیدن اون زن مغزم به کار افتاد. سریع چشمامو باز کردم. دوباره به جلیل نگاه کردم. دقیقاً پشت سرش ایستاده بود، درست طرف چپ جلیل. این دفعه اون زن یه چهره خشن که نمیتونم چهره اون زن رو درست به تصور بکشم، اما طوری ایستاده بود که من پاها و کمر به پایین اون رو درست نمیدیدم. اون زن لباساش تقریبا مثل لباسهای سرخپوستا بود، فقط من چشمام باز بود. بعد دیدم اون داشت به جلیل چیزهایی میگفت، اما جلیل انگار بهش توجهی نمی کرد و مشغول کار کردن بود. اون زن توی یک چشم به هم زدن به طرف دیگه جلیل اومد. این دفعه جوری ایستاده بود که من از پشت سر اونو کامل می دیدم. از کمر به پایین لخ بود، از زانو به پایین پر از مو، از زانو به بالا کاملا مثل انسان بود. یه حالت دامنی مانند هم عین سرخپوست ها. تو حالت خواب و بیداری بودم. چشمام خیلی خسته بود که یهو دیدم جلال با ساق دستی زد تو سینه اون زن. اونم یکم به عقب رفت، مثل اینکه جلیل چیز بدی شنیده بود. خیلی ترسیده بودم. اون زن متوجه بیدار بودن من شد. باور کنید چشام قفل کرده بودن از ترس. حداقل که بتونم اونا رو ببینم و تظاهر به خواب کنم. یهو مثل پودر تو هوا پخش شد، انگاری که یه مشت آرد بپاشید تو هوا. یه اینجور حالتی بود. جلیل یه نیم نگاهی به من داد و بعد دوباره به کارش ادامه داد. روز بعد وقتی که یکم سرمون خلوت‌تر شد گفتم جلیل دیشب اون چی بود؟ گفت چی؟ گفتم اون زن. جوری نگام کرد که یعنی اشتباه میکنی. من دیگه چیزی نگفتم. جلیل گفت از خستگی زیاد خواب دیدی، فکر کردی که واقعی بوده.
اما من کنجکاو شده بودم. خیلی حواسم بود وقتی میخوابم، اما دیگه ندیدمش تا دوباره شب دیدم کنار دست جلیل ایستاده. بهش داره ابزاری که نیاز داره رو میرسونه. همون دفعه اول میدونستم اون دختر عادی نیست، اما نمیدونستم دقیقا چیه، چون همه اجنه رو برای من زشت و خشن توصیف کرده بودن. فکر میکردم اونی که من دیدم یه پریه. این دفعه خوب بهش سو زدم. اصلا برام مهم نبود که چه موجودیه، فقط میدونستم به دلیل وجود جلیل دارم میبینمش. از سر تا پاش اکلیل ریخته بودن، برق میزد. هر تار موی اون اندازه 10 تا تار موی انسان قطرش بود. انگار که هر دفعه به دیدن جلیل میومد حسابی به خودش میرسید، چون لباسهایی که این دفعه به تن کرده بود خیلی زیباتر بودن. یه جورایی از کارش مشخص بود که داره سعی میکنه دوست داشتنشو به جلیل ثابت کنه. این بار از دیدنش نترسیدم، اما کل بدنم بی‌حس شده بود. زبونم تو دهنم نمیچرخید. من فقط محو اون شده بودم. این دفعه جلیل سرشو چرخون به طرف من و به هم نگاه کرد. اون زن دیگه غیب نشد و داشت به جلیل کمک میکرد. نمیدونم چجوری چی شد که به چه شکلی خوابم برد. اما روز بعدش با از اخلاقی که از جلیل میدونستم سراغ داشتم، حرفی در مورد شب گذشته نزدم، چون که میدونستم خودم کم میارم و جلیل حرفی نمیزنه. فقط اینجا یه نکته رو بگم که اگر انسانی تو زندگیش یه روزی با پری مواجه بشه، به شدت تا چند روز یا یه هفته یا چند هفته بعد از دیدن پری نسبت به دیدن اون احساسات پیدا میکنه و حتی در بعضی موارد شهوت اون شخص به شدت تجدید میشه و کنترل کردنش برایش سخته. من برام همچین اتفاقی رخ نداد، چرا که اون دختر پری نبود و از اجنه بود. 2 روز بعد رضا شب نموند و رفت، اما من موندم. یهو جلیل برگشت سمتم، بهم گفت سورن اون خیلی زیباست صورتش، مگه نه؟ گفتم آره. گفت منم گول صورتشو خوردم. من متعجب بهش نگاه کردم، نمیدونستم چی باید بهش بگم. خودش بهم گفت اگه دعاهای روی بازوم رو در بیارم دخلم میاد. نمیدونم دلش گرفته بود. گفت تمام جای زخمهای رو دستم کار همون یکی دیدی. بعد زیر پوششو کند و روی شکمش و سینه‌هاش به جرئت میتونم بگم 1 میلیمتر نمیشد پیدا کرد که جای زخم و خراش وجود نداشته باشه. جلیل همیشه زیر پوش تنش بود، برای همین اون جای زخم ها رو ندیده بودم تا به حال. بهش گفتم اون چیه؟ پریه؟ گفت نه، اون جن خودش گفته بهم قبیله‌اش توی آفریقا زندگی میکنه. حدوداً 10 سال پیش باش ازدواج کردم. 2 ماه بعدش ازش فرار کردم. من نمیتونستم چیزی بگم، نمیدونستم چه چیزی باید بهش بگم. مثل یه تیکه سنگ فقط به جلیل نگاه میکردم. جلیل ادامه داد یه روز با دوستم رفتیم توی محلش برای دعوا. اون روز حسابی شر به پا کردیم، سرمون درد میکرد واسه دعوا. اون روز با دوستم رفتیم تو محل کسی که به خواهر دوستم تیکه پرونده بود و مزاحمش شده بود. اونم مثل خودمون اراذل و باش بود. وقتی رسیدیم ما منتظر موندیم. تعدادشون هم بیشتر بود. با چوب و چاقو و زنجیر افتادیم به جون هم دیگه. همون طرفی که ما باش مشکل داشتیم تو دعوا کسی با چاقو از پشت بهش ضربه زد. اونم افتاد و مرد. من و دوستم آش نخورده و دهن سوخته اولش فرار کردیم. دوستم بدون اینکه به من بگه زد و قاچاقی از مرز رد شد و فرار کرد. منم بعد چند ماه گیر افتادم. یکی از رفیقاش که باش مشکل داشت تو دعوا از پشت بهش چاقو زده بود، اما کی حرف منو باور میکرد؟ منو بردن زندان. خیلی زود حکم قصاص هم اومد، چون چند تا پرونده هم داشتم. قاضی زد اراذل و باش. واسه همین حکمم زود اومد. مثل دیوونه ها شده بودم. اون حکم منو داغون کرده بود. نه اینکه قراره بمیرم، از طرفی از دست دوستم خیلی به هم ریخته بودم. چند بار به خانواده اون پسری که مرده بود گفتم اونو چاقو نزدم، اما مگه اونا باور میکردن؟
یه پیرمرد بود که رفتار و کردار عجیب و غریبی داشت. حکمش ابد بود. شبا همش یه چیزایی که تو گردنش بود جلو دهنش میگرفت و باهاش حرف میزد. یه بار شنیدم که داشت میگفت به خاطر تو من افتادم زندان، اما اصلا ناراحت نیستم. یه روز وقتی که داشت از جلوم رد میشد دیدم یه شیشه خیلی کوچیک مثل شیشه‌های عطر از مشهد زمان قدیم می آوردن و تو گردنشون می کردن و سر اون رو با چوب پنبه کوچیک می بستن، مثل شیشه های مشروب یا شراب. چند روز مونده بود به اعدام، اما هنوز منو تو قرنطینه نبرده بودن. خیلی کلافه و پریشون بودم. شبا از ترس کابوس می دیدم و فکر مرگ و قبرمو کرده بودم. اون پیرمرد مدام با اون شیشه حرف می زد و حسابی می رفت رو مغزم. کسایی که اونو می شناختن می گفتن از زندانی بودن زیادی زده به سیم آخر. صبرم تموم شده بود. رفتم تو بند کنار طرفش. هیچکس جرأت مخالفت با اونا نداشت. همه می دونستن اون پیرمرد آخر خطه. از سر تا پاش زیر پتو بود. پتو رو زدم کنار. اون شیشه رو گرفتم و محکم با مشت زدم تو سرش. گفتم خفه شو دیگه، کلافم کردی. به محض اینکه برگشتم یه چیزی مثل باد رفت تو قفسه سینه. رسیدم تو بند. اون شب بعد از چند شب راحت خوابم برد. انگاری سبک شده بودم. تو خواب یکی رو برای اولین بار دیدمش که گفت برای اینکه منو آزاد کردی تو رو به کمک قبیله‌ام میارم بیرون. راستش اصلا اینجور چیزا رو باور نمی کردم و گذاشتمش پشت گوشم که قراره بمیرم. بعدش گفت از این به بعد من متعلق به تو هستم. آیا به هم اجازه میدی که برم پیش قبیله‌ام برای کمک به تو؟ تو همون خواب گفتم برو. باور کن داشتن منو میبردن تا قرنطینه کنن. هنوز در رو باز نکرده بودن برم گردوندن و آزادم کردن. بهم گفتن شاکی رضایت داده. وقتی رسیدم خونه فهمیدم پدر و مادرم رضایت نگرفته بودن. همون شب خوابشو دیدم که گفت لطفتو جبران کردم. اگه بخوای برای همیشه کنارت باشم باید با من ازدواج کنی. بدون فکر گفتم باشه، چون محو زیبایی او شده بودم. بعدها فهمیدم اون هم با اون پیرمرد ازدواج کرده بود، اما پیرمرد برای اینکه اون جن بهش آزار نرسونه تو همون شیشه اسیرش کرده بود. اون پیرمردم بعد از آزادی من مرد. اون جن بهم گفت اگه کار تو مهم نبود اول اونو خلاص میکردم و بعد کار تو رو انجام میدادم. جلیل گفت 3 روز برامون جشن گرفتن و بعد کمک ها شروع شد، اما به هم صدمه زیادی میزد. کل بدنم رو پر از پنجه کرده بود. از طرفی به دلیل اینکه باهاش همبستر میشدم به شدت ضعیف میشدم. حتی به هم گفت اون دوستم که فرار کرده بود رو جوری ادبش کرد که از زندگی کردن پشیمونه. اما جلیل رسید به جایی که دو دل شده بود. برام تعریف کرد که سورن اون جن باعث شد که من با دست خودم به عشقی که قبل از این ماجرا داشتم آسیب برسونم، چون که بعد از مدتی دوباره به اون فکر میکردم و اون خوب این قضیه رو میدونست. یه شب با موتور داشتم برمیگشتم طرف خونه اون دختری که دوستش داشتم قبلا چند تا کوچه بالاتر از ما زندگی میکرد. انگاری کنترل موتور از دستم خارج شد و فقط نظاره‌گر بودم. اون جن نشسته بود تو وجودم. رفت طرف خونه اونها. اونم داشت از سر کار به خونه برمیگشت. از پشت سر جوری لاستیکو به پاهاش زد که متاسفانه بعد از چند بار عمل هنوز قدرت درست راه رفتن رو نداره. متاسفانه برای همیشه وقتی که راه میره کمی لنگ میزنه. نمیدونم چی کار کرد که اون دختر حتی صدای موتور رو هم نشنید تا از خودش دفاع کنه یا پا به فرار بذاره. کاری کرد که احدی متوجه نشد که من با موتور بهش ضربه زدم. همین شد که تصمیم گرفتم تلافی کنم. برای کنترل کردنش نیاز به ریاضت داشتم و اعمالی. بعد از این کار تونستم بهش تسلط پیدا کنم و به مرور زمان این دعاها رو پیدا کردم که نتونه به من نزدیک شه یا بر من تسلط پیدا کنه. بیشتر اون زخمای رو بدن جلیل هم تو دوران جوانی بهش زده شده که داشته ریاضت میکشیده، اما به گفته خودش فقط اونو نگه داشته تا تقاص کارشو پس بده.